با سلام و درود. در این برنامه که با آتالیسپ و DCL نوشته شده است، ترسیم سریع پروفیل های فلزی را توضیح میدهم. برنامه را لود کرده و اجرا میکنم. در این برنامه پروفیل های نورد شده مطابق با جدول اشتایل می باشد. این پروفیل ها با توجه به اشل شامل HEA، HEB، HEM، IPE، INP، نبشی ها، سپری و ناودانی در نظر گرفته شد. همینطور پروفیل هایی که با ورق ساخته می شوند نیز در این قسمت می باشند. برای مثال HEA 280 را ترسیم می کنیم. نقطه درج پروفیل را نشان می دهیم. HEA 280 با اشل 10. نما و پلنی نیز در برنامه گنجانده شده است. مثال دیگر HEB 16. و همینطور HEM انتخاب بزرگ میکنیم، اشل هم کوچیک میکنیم و با اشل 20 هم نقشه‌ای داشته باشیم. HEM 900 با اشل 20 پلن و ویو. IPE 360. همینطور INP 240. و پروفیل های نبشی مثل نبشی 12. سپری به عنوان مثال 100. ویو و پلن و همینطور ناودانی که دو مثال براتون ترسیم میکنم. 180. در ناودانی ها از ناودانی های کمتر از 300 و خود 300 این شیب 8% در نظر گرفته شده و برای ناودانی های بیشتر از 300 این شیب 5% می باشد. برای
پلیت گیرده با اشل 10 به عنوان مثال 520 ارتفاع، 210 عرض بال، ضخامت بال 25، ضخامت جان 16. تیربرقی که ساخته شده 520، 210، 25، 16. یه پلیت گیردر بزرگتر ترسیم میکنیم با اشل 25، 1450 ارتفاع، 450 عرض بال، ضخامت بال 35، ضخامت جان 25. 1450، 450، 35، 25. ملاحظه می‌فرمایید که سریعا این پروفیل ها ترسیم میشوند. در برنامه‌های آینده و مطالب دیگری را ارائه خواهم داد. با تشکر.